شهر خالی، جادہ خالی، کوچه خالی، خانه خالی، جام خالی، سفره خالی، ساغر و پیمانه خالی. کوچ کرتا دستا دستا آشنایان اندلیبان. باغ خالی، باغچه خالی، شاخ خالی، لانه خالی. وای از دنیا که یار از یار می ترسد، غنچه های تشناس گلزار می ترسد. عاشق از آوازه دیدار می ترسد، پنجه خایاگرا از خار می ترسد. شاه سوار از جاده هموار می ترسد، این طبیب از دیدن بیمار می ترسد.